بر شما. امیدوارم که نوروز را به خوبی آغاز کرده باشید و در میانه نوروز تا امروز پیروز و فرخنده و خجسته باد نوروز را در کنار یاران و عزیزان جشن گرفته باشید. دکتر رضا براهنی شاعر، نویسنده، نقد نویس و یکی از بزرگان فرهنگ و ادب ایران در روز 5 فروردین در کانادا درگذشت. او نیز مانند بسیاری از نویسندگان و تحلیلگران بیرون از ایران درگذشت و این فرصت را نیافت تا در سرزمین مادریش، در میهن خود، سر به بالین خاک بگذارد و دفن شود. ولی چرا به این مسئله نگاه میکنیم؟ چرا این گونه میشویم؟ جمهوری اسلامی افزون بر تمامی مشکلاتی که داره در پراکنده ساختن همه نویسندگان، شاعران، منتقدان، فیلمسازان، موسیقیدانان به سراسر جهان نقش اساسی داشته. آنان را که توانست کشت و آنان را که نتوانسته در برون مرز، به قول یکی از دوستان، نمیخواهم از واژه دق مرگ استفاده کنم، ولی در مرگی که با سرزمینت فاصله داری و میهنت را نمیبینی گذراند. اگر بخوایم به آثار دکتر رضا براهنی اشاره کنیم بسیار خواهد بود. در زمینه کار او باید به این مسئله اشاره کنم که او به عنوان یک نویسنده و یک شاعر از مبارزان علیه سانسور بود و این مسئله علیه سانسور بودن زمان دوران جمهوری اسلامی و دوران رژیم پیشین نمیشناسد. او از آغاز کارش به سانسور اعتراض داشته. یعنی یکی از شاخصه ها و یکی از نقطه عطف های زندگی دکتر رضا براهنی اعتراضی است که او به سانسور دارد. دیگر اینکه او، دکتر رضا براهنی که زاده تبریز است، یک دکته در مورد زبان پارسی و زبان مادری اشاره کرده که شایسته میدانم به اون اشاره کنم. دکتر رضا براهنی میگه فارسی زبان رسمی و مشترک همه ایران است و زبان فوق‌العاده شاهکاری است که من نویسنده آنم، ولی از زبان مادری خود هم دفاع میکنم و ابدا به تجزیه اعتقادی ندارم. هرگز تمامیت ایران را از نظر دور نداشتم و گفتم که اسلحه دست میگیرم و برای آن میجنگم، ولی خب عده‌ای دفاع من از زادگاه و زبان مادریم را برای مقاصد خودشان بهانه کردن و نمیفهمند که وقتی دم از آزادی بیان میزنیم نمیتوانیم بعدش زبان مردم را ممنوع کنیم. حس من به وطنم همان حسی است که در شعرهایم بیان کردم. من در 6 سالگی انشایی به زبان ترکی نوشتم. معلم مجبورم کرد کاغذ را قورت بدهم. همان موقع زبان مادریم را هم قورت دادم. یادش گرامی باد و امید که روزگاری به بازخوانی کارهای ایشون و نقدی که دیگران بر کارهای او دارند بتوانیم برنامه داشته باشیم. خب اجازه بدین از این گذر کنیم. امروز تلاشم این خواهد بود با میهمان برنامه آقای رضا علوی گفتگو بکنم پیرامون چند مسئله، بستگی به زمانی که در اختیار داریم و پیش خواهیم رفت. اجازه بدید درودی داشته باشم به رضا علوی، دوست و تحلیلگر سیاسی، و در برابر شما، با اینکه من پیش از این به ایشون شاد باش گفتم نوروز رو، در برابر شما به نوروز رو به ایشون شاد باش بگم و آرزو کنم که روزگار بهتری همه ما پیش رو داشته باشه. آقای علوی، نوروزتون فرخنده و خجسته باد. درود بر شما. من هم به هموطنان شاد باش میگویم.
و امیدوارم سال نو و قرن نو سالی باشه که حداقل از سال پیش بدتر نباشه، هرچند که آغازش آغاز خوبی نبود. و همچنین در اندوه رفتن دکتر رضا برهانی من رو هم شریک بدانید. دکتر براهنی و دکتر باطنی جزو کسانی بودند که معنای نقد رو در ادبیات شکل دادند و به خصوص کتاب طلا در مصر براهنی که حدود 50 سال پیش منتشر شد یک از کتاب‌های مؤثر بود، تأثیرگذار بود برای جوانانی مثل من که در آن زمان تشنه ادبیات بودیم و می‌خواستیم بدانیم که ادبیات چیست. برای یاد دکتر رضا براهنی ماندگار باشه و نامش همیشه جاودان باشد. خب برویم سر موضوع گفتگومون و یکی از این مسائل مسائل جهانی است که این روزها به مسئله اوکراین گره خورده است. آقای جو بایدن پس از گذشت یک ماه از جنگ روسیه و یا بهتر است بگوییم از یورش و حمله روسیه به اوکراین، چون اوکراین جنگی رو با روسیه آغاز نکرد که بگوییم جنگ روسیه با اوکراین یا جنگ اوکراین با روسیه، در موقع یه نوع اشغال و ورود. آقای بایدن امروز رفتن به لهستان و مسئله بلژیک و در اونجا در بلژیک با ناتو دیدار میکنن، در لهستان با سربازان آمریکایی که قرار است در اون منطقه مستقر شوند و اون چرا که سهم آمریکا در پیشگیری از این جنگ برای فراتر رفتن هست رو انجام بدن. آیه علوی، پرسش من از شما این است که این جنگ گرچه به ظاهر بهانه مسئله پیوستن به ناتو از سوی اوکراین و یا اتحادیه اروپا همه اینا عنوان شده، ولی واقعا آقای پوتین چه چیزی در سر داشته که این جنگ رو پیش آورده؟ دلایل زیادی داره، ولی به باور من بزرگترین خواسته و بزرگترین انگیزه پوتین برای تهاجم نظامی به اوکراین همانا مسئله احیا و بازسازی امپراتوری تزار هست. پوتین و همراهانش و همفکرانش بر این باور هستند که سرزمین هایی که در دوران گذشته، در دوران زمان اتحاد جماهیر شوروی از دست رفته، اینا رو دوباره به دست بیارن. به عبارت دیگه به مرزها باور ندارن، مرزهایی که در سال 1991 چیده شد و سازمان ملل پذیرفت و به خصوص از این 14 فدریشنی که از اتحاد جماهیر شوروی جدا شدن در واقع غنی‌ترین، بزرگترین، صنعتی‌ترین فدریشن همین اوکراین بود و در واقع از سال 2014 که پوتین شبه جزیره کریمه رو گرفت چشم تماش به اوکراین بود. و اینم باید توجه کنیم که در سال 2005 بود که یعنی 3-4 سال پس از اینکه قدرت رو در دست گرفت یک سخنرانی بزرگی کرد پوتین و در اون سخنرانی گفت که بزرگترین فاجعه قرن، قرن بیستم، فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی بود. این اون نوستالژی، این اون دلتنگی برای ایجاد امپراتوری هستش و بقیه مسائل مثل مسئله ناتو یا اتحاد اروپا یا نونازیستا در اوکراین به باور من بهانه بیشتر نیست برای مسائل جهانی. و خب خواهی نخواهی در این مسئله خطاهای بسیار زیادی کرد، یعنی کسی که در رهبری یک کشور 140 میلیونی قرار داره و به عنوان دومین کشور بزرگ نظامی مطرح هستش یک چنین خطاهایی رو بکنه سبب شد که الان بحران جدی، بحران بزرگ اقتصادی در خود روسیه به وجود اومده. 14% سطح زندگی مردم اومده پایین و در مسئله خصومت غرب با روسیه اقراق کرد، مسئله مقاومت و اراده مردم اوکراین رو دست کم گرفت. هرگز تصور نمیکرد که میتونه مردم اوکراین با این شدت مقاومت بکنه. یک ماه هست میگذره هنوز کیف رو نگرفتن، در حالی که تصورش این بود که در عرض 72 ساعت میتونن بگیرن. ژنرال ها بهش گفته بودن که ما در عرض 72 ساعت تمام اوکراین رو زیر سلطه خودمون میگیریم و تصورش این بود که مثل بلاروس، مثل قزاقستان، ولی مردم اوکراین مردم دیگه هستند.
و از طرف دیگه توانایی ارتش روسیه نشون داد که ضعیفه، یعنی که روسیه علارغمی که یک سری ابزارهای نظامی مدرن مسلح هستش ولی هنوز شکل سنتی هست. هنوز میبینیم که با دریافت $10,000 یک سرباز روسی تانگ و تحویل به اصطلاح جنگجویان و رزمندگان یوکرینی میده. میبینیم که از لحاظ لوجستیکی و تدارکاتی ارتش روسیه فقط برای 3 روز امکانات داره. تمام اینا نشون داد که این ارتش یک ارتش پوشالی بیشتر نیستش و هرگزم به عقیده من پوتین پیش بینی نکرده بود که غرب بدین شکل همبسته و متحد واکنش نشون بده. درست. در واقع این شکلی که به شکل گسترده تحریم ها و انزوایی که روسیه رو فرا گرفته و تمام اروپا و امریکا هم راه و هم دست شدن، این خودش نشون میده که چگونه غرب در مقابل روسیه میتونه با هم دیگه متحد بشن. آقای علوی، یک نکته اشاره فرمودین که میخوام حتما بهش بپردازین، برای ما در مورد اون کوتاه صحبت کنیم، و اون مسئله نیونازی هاست. نیونازی ها نه تنها در اوکراین، در خود حتی روسیه وجود دارن، در دیگر کشورهای اروپایی هستن، از فرصت هایی استفاده میکنن و صف میکشن. و اینکه آقای پوتین حضور نیونازی ها رو قلمداد بکنه به عنوان رشد اونها در اوکراین و در همسایگی روسیه، چقدر واقعیت داره و این رو یک توجیه برای جنگ بدونه؟ واقعیت نداره. ببینید واژه نئونازیستا غلطه. در واقع بعد اینا رو گفت ناسیونالیست افراطی هستن. نئونازیستا وقتی گفته میشه فوری ذهن ما میره به دوره هیتلر و مسئله نازیستا و اینا شکل جدید از نازیستا هستن. و یک از مباحث بزرگی که در روز از نخستین روز یا پیش از حتی آغاز جنگ، یعنی پیش از یک ماه پیش مطرح بود، این بود که روسیه ادعا میکرد که یک از مقاصدش حمله نظامی برای از بین بردن نئونازی‌ها یا نئونازیستای اوکراینی هستش. واقعا روسیه چه کسانی رو داره نئونازی میخونه؟ اصلا چنین نیروی در اوکراین وجود داره؟ و اگر وجود داره چقدر قدرت داره؟ چه فعالیت میکنن؟ از کجا اومدن؟ تحت فرمان چه کسی هستن؟ حقیقتا اینه که 2 گروه بزرگ از شبه نظامیان در اونجا هستند که اینها از لحاظ تعداد و از لحاظ تاثیر و که در اوکراین دارن بسیار کوچکند و روسیه روی این 2 گروه حساسیت داره. یکی هنگ آزوف هستش که یک ائتلاف شبه نظامی هستش به وجود اومد. یک گروه دیگر هم هست به نام پرایوت سکتر. هنگ آزوف همون گردان آزوف هست که پس از یک درگیری با جدایی طلبان در اوکراین شروع شد این مطرح شد. ولی پرایوت سکتر در اواخر سال 2013 یعنی قبل از جریان کریمه در اونجا شروع شد و به عنوان جنبش یورو میدان مطرح هستش. در واقع زمانی بودش که رئیس جمهور اوکراین وابسته به روسیه بود و اینا مخالف بودند. اینا یک جریان راستی هستند که در واقع از 3 گروه تشکیل شدن، یکی به نام مجمع ملی هستش و یکی به نام ترزوپا هستش، یکی هم سوسیالیست ها هستند و اینها درگیری دارن با جدایی طلبان، با کسانی که میخوان یک بخش از اوکراین و بخش شرقی اوکراین رو به روسیه پیوند بدن. و وجه مشترک این گروه در واقع یه حالت ملیگرایی افراطی هستش که درش وجود داره و میتونیم بشون بگیم راست افراطی هستن. ولی واقعیت اینه که این نیروها از جهت کسرت بخش بسیار بسیار ناچیزی از جمعیت اوکراین هستن. شکست های انتخاباتی که در سالهای اخیر داشتن نشون میده که اینا یک جریان مکم نیستن، پایگاه چندانی ندارن و یک جریان تندرو و رادیکالیسم و قومگرا هستن. اما 2 چیز نباید ما نادیده بگیریم. یکی اینکه شرایط بحرانی باعث شکوفایی این دسته ها شد و دوم اینکه جدایی طلبان روس زبان در واقع به عنوان عامل اصلی به وجود آوردن بستر و زمینه برای این جریانات شدن. بنابراین این واقعیت وجود داره که اینها در سپر سیاست اوکراین نقش فراوانی ندارن و این مسائلی که آقای پوتین مطرح میکنه مثل بقیه مسائل دروغ بیش نیست و اغراق بیش نیست
و در نباید اینو به عنوان یک عامل اصلی در نظر بگیریم. بله درست میفرمایید. اشاره پوتین به اینها نئونازی ها و قدرت اونها مانند اشاره ای است که به نازی بودن خود آقای زلنسکی کرده، در حالی که زلنسکی میبینیم و میدانیم که یک یهودی تبار هست، یک یهودی است و در اصل پوتین و شاید اون کسایی که بهش گزارش میدن خیلی دقت نداشتن که از نظر پروپاگاندا چجوری حرکت بکنن و اومدن زلنسکی رو میگن که خود این از نازی هاست، در حالی که او زلنسکی نشون میده و هست تبارش که یک یهودی تبار هست. خب در مورد نیروهای دستراستی حالا هر میخواییم نگاهی بکنیم، هر نامی بگذاریم بر روی این مسئله، برای آقای پوتین جالب بوده و همکنون قصدش این هستش که بخشی از اوکراین رو، اگر نمیشود همه را، بخشی رو که جدا میکنه و اون در شرق هست و بخشی رو هم بتونه به کریمه متصل کنه و اونجا هم یک کشور کوچک مال خود بسازه. شما برای پرسش نهایی نقش ناتو رو و کشورهای غرب رو از نظر عمل کرد، این که با هم متحد هستن مسئله جدا، این که با هم دارن تصمیم میگیرن برای تحریم روسیه مسئله جدا، ولی این که تا چه اندازه این فشار آقای پوتین اگر بیاد دست به مسئله شیمیایی یا اتمی بزنه میتونه وادار کنه که اونها وارد یک جنگ بشن، این رو چگونه میبینید؟ ببینید، پوتین هیچ نوع پیشبینی نمیشه راجع به کاراش کرد. در واقع عده‌ای از روانشناس ها پوتین رو به عنوان یک فردی که منزوی شده و یک سری تصمیمات شگفت انگیزی داره میگیره ارزیابی میکنن و گویا روانشناس ها برای باور هستن که شرایط روانی پوتین به هم ریخته شده. روی این مسئله هستش که به عقیده من ناتو و غرب و امریکا در مقابل روسیه داره خیشتنداری میکنه، داره رواداری میکنه و صرفا به این دلیل این کاری میکنه که مسئله اهرم هسته‌ای به عنوان یک اهرم فشار در دستان پوتین هست. به طور کلی یکی از دلایلی که بسیار از کشورها بعد پس از جنگ جهانی دوم تلاش میکنن که نیروی هسته‌ای در اختیار داشته باشن دقیقاً برای یک چنین زمانی هست که بتونن به راحتی قلدری بکنن و بتونن حرکتی بکنن که مجامع بین‌الملل در مقابل شما نیسته. خب به هر حال یک چنین نگرانی امروز وجود داره که پس از اوکراین در صورتی که بتونن، اگه یه سیناریو در نظر بگیریم، در صورتی که بتونن تمام اوکراین زیر سلطه خودشون بگیرن و یک حکومت دست نشانده رو بذارن، خب بعدا چشم طمع پوتین به لهستان هست. لهستان عضوی از ناتو هست و اون موقع هستش که میتونه یک شرایط نگران کننده ای به وجود بیاد، میتونه در واقع درگیری بین ناتو و لهستان و روسیه به وجود بیاد. جنگ ناتو و روسیه یک جنگ بسیار خطرناکیه. این خطرناکترین حکایتی هستش که میتونه برای آینده اروپا و برای نظم جهانی وجود بیاد، یعنی یک منازعه نظامی بسیار هراسناک میان ناتو و روسیه هستش که اگر این مسئله وجود بیاد یک جنگ گسترده رو ما باید به دنبال خواهیم داشت. اگر ناتو تصمیم بگیره به افزایش دخالت در اوکراین و در تلاشی باشه که برای اجرای یک منطقه پرواز ممنوع یا شکل دیگه از مداخله مستقیم بر بیاد و اگر روسیه کوتاه نیاد و مستقیما درگیر بشه، خطر یک جنگ میان ناتو و روسیه افزایش پیدا میکنه. دومی که اگر روسیه با بیپروایی به قلمرو یکی از کشورهای ناتو مثل لهستان حمله کنه، واکنش متقابل این پیمان رو بر اساس اون ماده 5 ناتو میتونه ایجاد بکنه. سوم ای که این چشم انداز هراسناک که احتمال هست پوتین اهدافی فراتر از اوکراین داشته باشه، یعنی که دقیقاً ما نمیدانیم که هدف پوتین فقط اوکراین بوده. اگر هدفش این بوده که تمام اروپای شرقی رو زیر سلطه خودش بگیره، اگر نیروهای روسیه پیشروی سریع در اوکراین داشته باشن و کنترل موثر کشور رو به دست بگیرن، چه بسا که این مسئله، این آرزو، این خواسته در ذهن پوتین باشه که توجهش رو
معطوف بکنه به کشورهایی که اونها در گذشته بخشی از حوزه نفوذ شوروی سابق بودن. و همونطور که در ابتدای سخنم عرض کردم، انگیزه اصلی پوتین و همراهانش هم اینه. بنابراین روشنترین اهداف برای به آزمون گذاردن نقشه‌های پوتین در این زمینه مسئله عزم ناتو، کشورهای حوزه بالتیک که عضو پیمان ناتو هستند، و تهاجم روسیه به یوکرین به هر حال، هر شکل که شما نگاه کنید، به هر جایی که خط بشه، به هر سناریویی که خط بشه، به سود غرب چرخش میکنه به سه دلیل. یک، اینکه تجاوز خام روسیه و مقاومت بسیار عالی یوکرینی ها، حمایت مردمی از یوکرین در سراسر جهان، این باعث شده که اروپایی ها رو برانگیخته نسبت به یوکرین و بر علیه روسیه. و همچنین به نظر میرسه که روسیه و پوتین یه در واقع تونستن یه خشم جهانی علیه مسکو رو به وجود بیارن و روسا اینو خیلی دست کم گرفته بودن. سوم، مسئله این که دولت‌های دموکراتیک در دوسوی اتلانتیک تصمیم‌های سیاستی بسیار بلندی در زمین‌های اقتصادی، مالی، دیپلماتیک و امنیتی گرفتن که نشون میده از بزرگی و همبستگی کشورهای اروپایی. خب برویم سر موضوع دیگه. البته خیلی هم دور نیست از موضوع امروز، بلکه موضوع ایران. حالا بگذاریم از اینکه آقای خامنه ای و آقای پوتین چقدر در تصمیم ها و در عملکرد و رفتارشون شبیه هم هستند، و برویم رو مسئله ایران. اگر ایران در سالی که گذشته نگاه کنیم، شمار زیادی از مسائل پیش میاد، ولی دست کم به دو سه موضوع مهم میتوان اشاره کرد. یکی این هستش که انتخابات ایران از اون مدل همیشگیش خارج شد، و آقای ابراهیم رئیسی رو که آیت الله مرگ خوانده میشه، آیت الله اعدام خوانده میشه، ابراهیم رئیسی رو آورده. ابراهیم رئیسی که آقای منتظری به راستی در مورد دوران 67 درباره او صحبت کرده و اینکه چگونه در اون نوار صوتی است که بهشون میگه که نکشید، متوقف کنید، ایشون میگه یه 800 تا دیگه مونده، ایزه بده اینا رو هم تموم کنیم، خیالمون راحت شه. خب جمهوری اسلامی در سال گذشته میاد و ابراهیم رئیسی رو به رغم تمام اعتراضها چیز میکنه، وارد دور ریاست جمهوری میکنه. البته ببخشید، این تصویر آقای رئیس شهری بود که آمد رو و ابراهیم رئیسی نیست، ببخشید. آقای خامنه این کار رو انجام میده. نظر شما در مورد این که این بیتوجهی انجام میشه، حتی در انتخابات آقای رئیسی میان کاری که میکنه این است که مجلس رو مثلا 3 دهه آقای لاریجانی در مجلس ریاست داشته، رد صلاحیت میکنه. یعنی اصلا نگاهشون برای انتخابات این بوده، به قول دوستی که نوشت، رقیب اصلی آقای ابراهیم رئیسی آرای باطل شده بود. در خدمت شما است. بله، این یکی دیگه از خطاهای علی خامنه ای بود که از اون جایی که متوجه نشد هرگز که یک تضاد ساختاری در ساختار قدرت وجود داره، و این تضاد ساختاری تضاد بین جمهوریت و ولایت هست. این بود که تمام گرفتاری هایی که از اولین روز ولایت خودش داشته، یعنی در نخستین روز گرفتاری که بین علی خامنه ای و هاشمی بود به عنوان رئیس جمهور، و پس از اون با خاتمی پیدا کرد، و حتی پس از اون با کسی که به عنوان نوروششمش بود، به عنوان کسی که افکارش بهش نزدیکتر بود، یعنی با احمدی نژاد پیدا کرد، و پس از اون فردی که از نیروهای امنیتی مورد اعتمادش بود، یعنی روحانی، در نتیجه بر این تصور بود که میتونه با آوردن رئیسی شرایط و مسائل قدرت رو یک دست بکنه، و این یک دستی سبب میشه که تنگناها و گرفتاری های حکومتی کمتر بشه. هرگز نتونست این مسئله رو درک بکنه که تنگناها و گرفتارهای حکومتی ریشه‌ای ساختاریه و با آوردن این یا آن مشکل رو حل نمیکنه. حتی از کسانی که بهش نزدیک بودن
ولی احتمال میداد که ممکنه همراهی باش نکنن و یک دستی باش نکنن مثل علی لاریجانی و دیگران سربازه. و به هر حال یکی از کسانی رو به عنوان رئیس جمهور انتصاب کرد که این فرد یکی از بدنامترین آیت الله های دوران گذشته و دوران حال حاضر هستش، ولی تونسته توی این مدت وفاداری خودشو و همسویی خودشو با خامنه ای به اثبات برسونه، چه زمانی که معاون قوه قضاییه بود، چه زمانی که رئیس قوه قضاییه بود، چه زمانی که پیش از اون رئیس به اصطلاح آستان قدس رضوی بود. با وجود آمدن آقای رئیسی در واقع بحران ها رو بیشتر کرد و موقعیت جمهوری اسلامی رو در سطح جهانی ضعیفتر کرد و به اضافه که نمایندگانی که این دولت داره و به عنوان نمایندگان جمهوری اسلامی در مسائل برجام یا مسائل جهان یا مسائل خارج کشور حضور پیدا میکنن، میبینیم که اینها مورد تمسخر جهان و جهانیان قرار میگیرن. و حتی سفری که رئیسی در همین ماهای اخیر در آخرین ماه سال 1400 به روسیه کرد و نشون داد که حتی رئیسی تره خورد نمیکنه برای مزد میخوام پوتین حتی تره خورد نمیکنه برای رئیسی، تمام اینها گویای این مسئله هستش که در واقع برای جهان مشخص شد که نگاه به شرق رو نهادینه شده برای جمهوری اسلامی. متأ نگاه به شرقی که با ذلت و با خفت ادامه داره، نگاه به شرقی که در واقع هیچ چیز برای جمهوری اسلامی نداشته به جز ذلت، و این یک نوع حالت استعماری بسیار هراسناکی هستش که از درازای تاریخ از دوره فتح‌علی‌شاه تا حالا ما شاهدش هستیم. خب آقای علوی، به نکته‌ای که اشاره فرمودید، مسئله برگزیدگانی است که آقای رئیسی وارد دور حکومتی میکنه و ازشون بهره میگیره. سر همین برجام برویم به مسئله برجام. آقای روحانی و همراهانش و دار و دستش خب آمده بودن و ورود آمریکا به برجام و کارهایی که میخواستن بکنن و اینها رو در انجام داده بودن. با انتخاب آقای رئیسی این قضیه متوقف شد. وقتی که گفتگوهای برجام متوقف شد، آقای باقری کنی که از همراهان آقای جلیلی بود، یعنی از مخالفان برجام در اصل بوده، شد گفتگو کننده برجام. و دیدیم که این شانه زنی اینها در زمینه برجام باعث شد که تا امروز وقتی اعلام میکنن که سپاه رو از گروه های تروریستی خارج کنیم، خب این خارج کردن سپاه از گروه های تروریستی مسئله ای رو میآفرینه که آقای بایدن دیگه اصلا قادر نیست با ایران رو سر مسئله برجام به یه نوع توافق برسه. برجام رو چگونه میبینید؟ ببینید، در واقع مسئله برجام برخلاف تصوری که ادعی میکنن فقط موضوع هسته‌ای نیست و مهار کردن برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی نیست. گروه 5+1 خواسته اصلی سه چیزه: یکی مسئله هسته‌ایه، مسئله دوم مسئله برنامه‌های موشکی جمهوری اسلامیه، مسئله بعدی موضوع موقعیت و جبهه مقاومتی هستش که جمهوری اسلامی در خاورمیانه ایجاد کرده با نیروهای شبه نظامی که با عنوان وابستگان به جمهوری اسلامی مثل حشد الشعبی در عراق یا مثل حوثی ها در یمن یا مثل حزب الله در لبنان دارن فعالیت میکنن. جهان و گروه 5+1 در برجام از جمهوری اسلامی میخواد که دست از این ماجراجوهای تروریستی در خاورمیانه برداره، هرچند که در سال پیش یکی از حوادثی که در خاورمیانه به وجود آمد این بود که یک جبهه موافقتی درست شد که چیره شد بر جبهه مقاومت. جبهه موافقت منظور من مناسباتی هستش
که بین اسرائیل و کشورهای عربی مثل امارات، مثل سعودی، مثل قطر، مثل بعضی از این کشورهای حاشیه خلیج فارس به وجود اومد. خب یعنی واقعیت اینه که دیگه جهان وارد یک مرحله ای شده که نوع مناسبات کشورها با هم دیگه باید بر اساس مسائل دیپلماسی باشه، باید بر اساس مسائل موافقت و با هم دیگه کنار اومدن باشه. اینه که ما امروز شاهد چیرگی جبهه موافقت بر جبهه مقاومت در خاورمیانه هستیم و به همین علت هم هستش که حتی ما در روزهای آخری که آقایان ادعا میکردن که همه چیز آماده است برای امضای آخر، دیدیم که روسیه به عنوان یکی از متحدین جمهوری اسلامی بازی رو عوض کرد و اومد و مطرح کرد که به خاطر مسئله تحریم و اینکه ما نمیتونیم، تحریمی که اخیرا در هفته‌های اخیر بر روسیه اعمال شده، امضا نکرد این به اصطلاح موافقت برجام و قرارداد برجام. بنابراین در حال حاضر برجام توسط روس‌ها با یه بنبست دیگه روبرو شده و اینکه کی میخواد از این شرایط بیاد بیرون، این خودش مسئله هستش که دوباره با یک آینده مبهمی در این زمینه روبرو هستیم. بله آقای علوی، اگر ممکنه فقط بر بشمارین، یعنی بهشون اشاره کنید، نیازی به توضیح بیشتر نباشه چون میخواییم بریم سر موضوع دیگه. اگر موضوع خاصی در زمینه آنچه در ایران در سال گذشته پیش آمده در ذهنتون هست، فقط خواهش من بهشون اشاره کنید. مسائل اقتصادی طبیعی است که وجود داشته، مسئله گرانی ها و اینا مشخصه، ولی اگر مسئله خاصی که وجود داره که بهش اشاره نشده، خواهش میکنم اشاره کنید. میدونم که شروع سال 1400 با انعقاد قرارداد 25 ساله همکاری مشترک ایران چین بود. بعد از اون ماه بعد مسئله تاسیسات هسته‌ای نطنز بود که با یک انفجاری روبرو شد. ماه بعدش آتش سوزی در پالایشگاه تهران بود. در خرداد رئیسی بود که انتخاب شد و بعد از اون ایران روبرو شد با یک سری خاموشی‌های گسترده. در ماه بعد، یعنی فکر میکنم مرداد بود یا شهریور بود، که طالبان به قدرت رسیدن در افغانستان و بعد از این مسئله بودش که در همون اواخر تابستان یا در حدود اواخر پاییز بود بگمانم، که اعتراضات در کم آبی فراوانی که در خوزستان و در اصفهان ایجاد شده بود، اعتراضات گسترده‌ای در ایران به وجود اومد و بعد از اونم مسئله حمله روسیه به اوکراین بود. ولی آخرین مسئله که در آخرین روز سال 1400 به عنوان یک امر نیکوی انجام شد، مسئله آزادی نازنین زاغری بود و همچنین آقای عرض کنم که اون فرد دیگه که حدود 6 سال در زندانهای جمهوری اسلامی بودن، ولی هنوز که هنوز در آخرین روز سال 1400 مسئله توافق هسته‌ای نهایی نشده. و در مورد مسئله جهان هم خب سال 1400 با جنگ شروع شد و با جنگ هم پایان پذیرفت و در واقع خانم مرکل از قدرت رفت کنار به عنوان کسی که 16 سال در قدرت بود. در سال 1400 اتفاق افتاد، امریکا از افغانستان رفت بیرون، طالبان قدرت رو در دست گرفت و بحران در قزاقستان شروع شد برای مسئله گاز و بالا رفتن قیمت گاز و در آخر سال هم که مسئله شوک بزرگ حمله به اوکراین بود. خب آقای علوی، برویم سر موضوع خاصی که میخواستین شما بهش اشاره کنیم و برای ما بیشتر باز کنیم، و اون در گذشت یکی از آیت الله های کشتار در ایران بود، آیت الله ری شهری. ایشون جزو کسانی بوده که از همون آغاز انقلاب به نوعی طرح کشتن و اعدام کردن، نابود کردن ارتشی ها و همه اینها رو در اختیار داشته، چه در زمانی که در مسئله دادستانی بوده، چه در زمانی که در نخستین وزیر اطلاعات بوده. همه را که نگاه کنیم سر نخ ایشون رو در کشتار و نابود کردن مردم میبینیم. شما نگاهتون به این مرگ
آیت الله دیگری از آیت الله های کشدار چگونه است؟ ببینید آقای گوهرزاد، ما ایرانی ها همیشه میگیم که بزرگترین کشتار سیاسی مخالفان در تاریخ معاصر ایران در تابستان سال 67 بود و همیشه اسم 4 نفر رو میاریم: رازینی، پور محمد، رئیسی و اشراقی. اما همیشه فراموش میکنیم که طراح این مسئله که بود و چه کسی بود که این طراحی رو انجام داد و در واقع با یاری مفتی اعظم شأن روح الله خمینی به این 4 نفر و مشابه این 4 نفرها در شهرستان ها دستور داده شد که کشتار تابستان سال 67 انجام بدن. رئیس شهری طراح بزرگترین کشتار سیاسی تاریخ ایران بوده و از این لحاظ هستش که نامش بخصوص در سالهای اخیر به گونه‌ای در حاشیه قرار گرفته و اکنون که مرده بسیار مناسب هستش که هموطنان بدانند که در راه کشتار تابستان سال 67 رئیس شهری بوده و همراهش و همکارش احمد خمینی بوده و اون هم پس از اینکه فتوا را از شخص روح الله خمینی میگیرند. این به اصطلاح این در واقع رئیس شهری که در زمان این کشتار به عنوان وزیر اطلاعات بود و با کمک احمد خمینی دو طراح اصلی این کشتار هستند، معروف هستش که فرمان و فتوا رو از خمینی میگیرند و پس از اون این کمیته 4 نفره میسپارن که به عنوان کمیته هیئت مرگ مطرح هستش. که چیزی که هست، اگه خواسته باشیم به پیشینه رئیس شهری نگاه کنیم، رئیس شهری از به اصطلاح فارغ التحصیلان مدرسه حقانی بود و از کسانی بود که در یک سری زمینه‌هایی داره یک سری توانایی‌ها و استعدادهایی بودش و به همین علت هم بودش که جمهوری اسلامی خیلی سریع اینو کشفش کرد و دید که میتونه یک عامل خوبی باشه. چرا؟ به خاطری که تفاوت هست بین رئیس شهری و مثلا خلخالی. رئیس شهری طراح بود، رئیس شهری برنامه ریز بود، ولی خلخالی همینجوری میره و افراد رو میکش. در سال 1358 مسئله اعدام ها که مطرح شد، برنامه ریزش باز همین آقای رئیس شهری بودش و در یک زمان در یک ماه این آقا حاکم شهر بود، هم در بیبهان، هم در گساران، هم در بروجرد، هم در رشت، هم در گنبد کاووس و حکمای اعدام های بسیارانی رو امضا کرد که از شمار دقیقش اطلاعی در دست نیست. هزاران نفر توسط رئیس شهری کشته شدند و بعد در سال 58 بود که به عنوان حاکم شهر و ریاست دادگاه ارتش منصوب شد که در همون موقع مسئله کودتای نوژه به وجود اومد و تعداد از افسرانی که قیام کرده بودند توسط رئیس شهری اعدام شدند و بعد از اون بودش که اومد و دید که دو نفر به عنوان رقبای یا به عنوان کسانی هستند که میتونه در آینده رقبای خمینی باشن. یکی آیت الله کاظم شریعت مداری بود و یکی آیت الله منتظری بود و هر دوی اینها رو با یاری احمد خمینی از این برد و همچنین کسی بودش که سران حزب توده و افسران حزب توده مثل فرمانده نیرو دریایی توسط این آقا اعدام شدن. یکی از مهمترین یعنی در واقع رئیس شهری دو تا خصوصیت داشت، فقط اعدام نبود، طراح توطئه ها بود، نقشه کش توطئه ها بود، یک مغز خیلی پویا و برایی داشت در توطئه چیدن و توطئه مشترکی که با احمد خمینی انجام داد در زمینه مسئله حذف منتظری و بعدن هم مسئله حذف آیت الله شریعت مداری، اینها دلیل دقیقا بی خاطر بود که احمد خمینی یه نیم نگاهی به رهبری آینده داشت و در واقع رقیبش منتظری بودش. روی این مسئله بود که اعضای مجمع روحانیون که از نزدیکان خمینی و از نزدیکان احمد خمینی بودند، از طریق رئیس شهری و وزارت اطلاعات پرونده بسیار بزرگ علی منتظری ساختند و همون موقع هم بود که در جریان جنگ قدرت برادر داماد منتظری یعنی مهدی هاشمی توسط رئیس شهری اعدام شد و
نکته که اینجا وجود داره، اگر در اون موقع همراه و همکار رئیس شهری، یعنی احمد منتظر چشم طبع به رهبری داشت، آقای رئیس شهری هم در واقع چشم طمع داشت به این که علی مشکینی یعنی پدر همسرش رهبر بشه، و روی این مسئله بود که وقتی خامنه ای رهبر بشه در سال 68 جز مخالفین این مسئله بوده. خامنه ای هم همیشه با مخالفین خودش به دو شکل برخورد میکرده، یا اینها رو نابود میکرده از بین میبرده، یا به اینها در واقع یک سری امتیازهایی میداده. و به همه علت هم بود که پس از آمدن خامنه‌ای به قدرت و رهبر شدن، موقعیت رئیس شهری به حاشیه رانده شد و در واقع دارای سرمایه بسیار زیادی شد و مدرسه به اصطلاح شد اون امام جمعه یا مسئول شابدالعظیم و بسیاری از مسائل قدرت رو در دستش گرفت. روی این مسئله هستش که رئیس شهری در اواخر عمرش دیگه مسئله تولیت شابدالعظیم بود و ریاست دانشگاه قرآن و حدیث و دارای سرمایه بسیار زیادی بود. به هر صورت تمام صحبت من علوی، شما به مسئله رئیس سرمایه زیادی ایشون که اشاره می‌فرمایید، بسیار از کشتارها و توطئه‌ها نامش در تاریخ جمهوری اسلامی در جنایت‌های جمهوری اسلامی ثبت شده. جناب علوی، شما به مسئله سرمایه بزرگی که ایشون داشته اشاره می‌کنید، به نام آقای ریشهری یا آیت الله ریشهری یا هر آنچه که نامش رو بذاریم که افزون بر اون مسئله دادستان کل کشور، دادستان دادگاه های ویژه روحانیت، دادستان وزیر اطلاعات، همه اینا رو اگر بهش بذاریم، یک مقداری مسئله سرمایه گذاری ها و کسب درآمد های ایشون هم مطرحه. ایشون چقدر در این ماجراهای مالندوزی شرکت داشته؟ ایشون در واقع بسیاری از بخش از سرمایه های اون منطقه شابدالعظیم در اختیارش بود و در چندین مؤسسه مالی نقش فراوانی داشت، ولی یکی از مسائلی که ایشون به اصطلاح بسیار مؤثر بود ایجاد اطلاعات سپاه بود. در سال 1388 در واقع تمام کسانی که به عنوان نیروهای امنیتی و اطلاعاتی مطرح هستند، کسانی که نقش زیادی داشتن، اینا معاونین و بسیار شاگردان دست آقای ریشری بودن. مثل کی؟ مثل پور محمد که معاون ریشری بود، مثل حجازی که امروز یکی از افراد بسیار قدرتمند بیت خامنه ایه، مثل گلپایگانی که از معاونین یا از رؤسای دفتر بیت خامنه‌ای هستش، علی فلاحیان به همین صورت که بعدا شد وزیر اطلاعات، و از همه مهمتر طائب، یعنی در واقع شاگرد دست آقای ریشهری شد بنیادگذار اطلاعات سپاه که همکنون هنوزم رئیس اطلاعات سپاه هستش. در مورد مسائل مالی آقای ریشهری خب تحقیقات شده، چیزایی اومده بیرون که دقیقا من نمیدونم چی هست، ولی فقط این ور اون ور میشنویم که به ورثش سرمایه بسیار کلانی رسیده. ریشهری از افراد بسیار مورد اعتماد خمینی بود و به عنوان کسی بودش که خمینی حتی گفته میشه که آقای ریشهری در زمان قبل از انقلاب با احتیاط روی خیار نمک بریخته و پس از انقلاب بدین گونه کشتار میکنه. به خمینی اینو که میگن، خمینی میگه دینداری همین است. و باز این نکته دیگر هم که بگم، وقتی که با دختر مشکینی ازدواج میکنه، این دختر 9 سالش بوده، توجه کنیم با یک دختر 9 ساله ازدواج میکنه و سال بعد تصمیم میگیره که این دختر ببره خونش و مشکینی مخالفت میکنه، میگه این هنوز دختر بسیار کوچیکیه و با قلدری این دختر 10 ساله رو 11 ساله رو میبره خونش. یعنی به عبارت دیگه از لحاظ شخصیتی هم آدم بسیار پلیدی بوده. بله آقای علوی گرامی، اگر بخوایم به مسئله این نقش این آدم ها در اون چه که در
مسئله قضاوت و عدالت در ایران است بپردازیم، در واقع اینها میتونن بنیانگذار و شکل دهنده و ریشه دهنده تمام بیعدالتی ها باشه. یعنی اگر قرار است یک کسی رو به عنوان جنایت علیه بشریت ببرن به دادگاه ها، اگر اینها زنده میماندند، یعنی ایشون هم اگر زنده میماند و روزگاری حکومت عوض شد و میشد که اینها رو به دادگاه ها کشید، یکی از کسانی است که در صف جلو قرار می گرفته. بدون تردید، بدون تردید، همونطوری که عرض کردم ممکنه نسل جدید از ریشه‌شناسی شناخت زیادی نداشته باشن، این سبب که در سالهای اخیر به خصوص پس از قدرت رسیدن خامنه‌ای ریشه‌شناسی همیشه در حاشیه بوده. ولی تو دهه 60، تو دهه‌ای که کشتارهای بزرگی در ایران انجام می‌شد، تو دهه‌ای که ما تابستان سال 67 داشتیم، تو دهه‌ای که بسیاری از نیروهای ارتش، از فرماندهان ارتش، از افسران، از نیروهایی که با عنوان وطن پرستان مطرح بودند، اینها توسط توطئه‌ها و برنامه ریزی های آقای ریشهری از بین رفتند. و از سوی دیگه مسائل اطلاعات، یعنی در سال 1363 وقتی که وزارت اطلاعات بنیاد گذاشته میشه، هدف ای بود، وقتی که این موضوع به مجلس میره، هدف ای بود که در واقع یک جریانی باشه به خاطر اینکه بتونن یک امنیتی در ایران به وجود بیارن. چرا؟ چون در تیر سال 1160 مسئله کشتار دفتر حزب جمهوری اسلامی پیش اومده بود، در شهریور مسئله کشتار باهنر و رجایی پیش اومده بود و همینطوری کشتار مختلفی توسط مجاهدین و سازمانه دیگه انجام میشد. روی این مسئله بودش که طرح وزارت اطلاعات رو مطرح میکنن. منتها وقتی سال 1363 به عنوان اولین وزیر اطلاعات، وزیری که در این حال وزیر ریاست رئیس جمهور خامنه ای هم بوده، قدرت رو در دست میگیره، شکل امنیت و اطلاعات رو یه شکل خوفناک و هراسناکی بهش میده. و به همه علت هم بوده که در دهه پس از اون بود که مسئله نیاز به ایجاد یک اطلاعات موازی دیگه به نام اطلاعات سفپا که مخوفتر و هراسناکتر از وزارت اطلاعات بود، توسط این آقا بنیاد گذاشته میشه. و پس از اون بود که کلیه معاونینی که این آموخ به اصطلاح دست آموز وی بودن، اینا یکی یکی وارد بیت خامنه‌ای میشن، مثل حجازی، اصغر میر حجازی، مثل گلپایگانی، یا اینکه به سمت‌های عالی اطلاعاتی و امنیتی میرسن، مثل فلاحیان که میشه وزیر اطلاعات، یا مثل طائر که میشه رئیس اطلاعات سپاه. سپاسگزارم آقای علوی، براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. سپاسگزارم. خب اجازه بدید که در این یک دقیقه باقی مانده به یک نکته اشاره کنم. من هر هفته به وبسایت theiranpost.com اشاره میکنم. اگر روی این وبسایت بروید، آخرین خبرها در زمینه مسائل ایران در جهان به زبان انگلیسی منتشر میشه. دلیل اینکه به زبان انگلیسی هم هست این است که نسل کنونی که در کشورهای غربی داره بزرگ میشه انگلیسی زبان هست و دسترسی پیدا میشه به این کار. و از همه مهمتر این است که به جای اینکه شما 10 یا 20 نشریه را در روز نگاه کنید تا بتوانید در مورد یک خبر آگاهی پیدا کنید، اون یک خبر رو ما از بین اینها برگزیدیم و براتون آوردیم. به تردید در پایان به این اشاره کنم، اگر دوستانی علاقمند هستند که کمکی به این نشریه بکنند، میتوانند دو کار انجام بدهند. یک، اینکه مقاله بدهند اگر انگلیسی زبان هستند. دو، اینکه به گوشه اینجا اگر برن، بعد در تصویر میتونیم بزرگتر ببینیم، یعنی با رنگ قرمز مشخص میشه، اونجا میتوانن کمک های مالی خودشون رو به theiranpost.com انجام بدن. سپاسگزار شما هستم. به امید روزهای بهتر براتون باز هم نوروز خوبی رو آرزو می کنم. به امید آزادی برای مردم ایران و پایان جنگ در جهان و پیش به سوی صلح در جهان. روز و روزگار خوش.